در تمامی ادیان و فرهنگ‌ها داستان‌هایی از رویارویی آدمیزادگان نقل شده است. نه رویارویی و رقابت و نبردی عادلانه، بلکه بر پایه حسادت، طمع، لذت‌جویی، غرور، قدرت طلبی و سلطه‌جویی. کشته شدن برادری به دست برادر دیگر به مانند بریدن دستی از یک پیکره توسط دست دیگران است. این داستان پیکر یگانه آدم است. داستانی که همچنان ادامه دارد، چرا که دانسته‌های بشری هنوز او را به درک هویت حقیقیش که همانا هویت هستی وطنی می باشد نائل نگردانده است و تنها در این صورت می تواند یگانگی پیکره خویش را متجلی سازد. از این رو همچنان در کثرت و سرگشتگی بر پیکره خود زخم می آفریند. در این میان در طول تاریخ کسانی بودند که این یگانگی را دریافته و کوشیدند این حقیقت را هرچه بیشتر آشکار سازند. آن هم در هنگامه فقر، خشونت، جنگ، استبداد، خودکامگی، تروریسم، شورش‌ها و اختلافات مذهبی و قومی، بیخانمانی، مهاجرت اجباری و بسیاری از بحران‌های دیگر که دستیابی به صلح پایدار و عدالت جهانی را دشوار و دور از دسترس جلوه می‌دهد. نامگذاری 21 سپتامبر به عنوان روز جهانی صلح نتیجه تلاش همین صلح دوستان است. در این روز زنگ صلح در مقر سازمان ملل به صدا در می‌آید تا هزینه انسانی جنگ و ضرورت نهادینه‌سازی صلح جهانی و پرهیز از انحصار طلبی‌ها و افراط‌گرایی‌ها را یادآور شود. اما متاسفانه این مراسم نیز مانند بسیاری از آیین‌های دیگر با تبدیل سازمان ملل متحد به محفل تقابل و سفارایی سیاسی دولت‌ها و نه ملت‌ها برای نمایش موازنه قدرت از هویت و کارکرد واقعی خود فاصله گرفته است. زمانی که برخی اعضای دائم شورای امنیت خود از ناقضان عمده حقوق بشر و عاملان جنگ افروزی در جهان هستند، چگونه میتوان انتظار تحقق صلح پایدار از سوی آنان داشت؟ اینجاست که آتشبس‌های سیاستمدارانه و پیمان‌های صلح ناعادلانه به سود طرف قدرتمند جایگزین صلح پایدار میشوند. راه حل بنیادین سازمان صلح طاهری برای تحقق صلح پایدار نه در انباشت سلاح‌ها، بلکه در ارتقای آگاهی و بازگشت به هویت هستی وطنی انسان است. این سازمان با آگاهی از اینکه جنگ نابودی سرمایه‌های انسانی، اقتصادی و محیط زیستی است، تأکید دارد که دو اصل نفی حاکمیت انسان بر انسان و حق جهانی بهره‌مندی برابر از منابع زمین باید به منشور حقوق بشر افزوده شود. بدینسان الگویی نوین برای صلح جهانی ارائه می‌دهد. الگویی که عدالت، آزادی و کرامت انسانی را در مرکز قرار داده و راه را برای همزیستی مسالمت‌آمیز و شکوفایی نسل‌های آینده می‌گشاید. این سازمان همچنین بر آن است که در مسیر تحقق کامل مانیفست رنسانس ایران آزاد از پای ننشیند تا با ثبت و اجرای عملی این دو اصل و دیگر حقوق بشری در قوانین و تصمیمات یک حاکمیت مردم سالار، الگویی نوین برای صلحی مبتنی بر عدالت، آزادی و کرامت انسانی ارائه شود. صلحی که همه انسانها را فارغ از عقیده، مذهب، نژاد، قومیت، ملیت یا جنسیت در بر گیرد و فرصت‌های برابر برای شکوفایی در اختیارشان قرار دهد. با امید به آن که با گسترش معرفتگرایی و بهره‌گیری از این الگو، جهان از یوغ بردگی رهایی یابد. تنها در پرتو درک وحدت جهان هستی و هوشمندی حاکم بر آن است که صلحی فراگیر و پایدار تحقق خواهد یافت. چرا که صلح اگر برای همه نباشد، پایدار نخواهد بود.